حرکت کن، حرکت به سوی بی نهایت. حرکت کن، بشتاب، بنبست ها را در هم شکن، سدها را در هم کوب و راه رشد و رهایی را بگشا. این سرود بزرگ هستی است، سرودی که جهان در تمامی ابعاد خویش و با تمامی ذراتش آن را فریاد می کند. سکون و تکرار را در جهان جایی نیست. آنچه هست خلاقیت است و حرکت بی وقفه و سکون ناپذیر تا بی نهایت متعالی، تا بی نهایت متکامل، تا خدا. جهان جلوه‌گاه جریان خروشان و خلاق تکامل است، جریانی که با ساده ترین جلوه های وجود آغاز می شود و در مسیر خویش هر زمان در اشکالی تازه تر و پدیده هایی پیچیده تر تجلی می یابد. تبیین جهان قسمت 26، چهارمین قاعده تکامل، تطبیق یا وحدت، قاعده اساسی تکامل. بخش اول، تعریف و بررسی تطبیق در مراحل مختلف تکامل. قسمت اول. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام به همه خواهران و برادران، چهارمین قاعده تکامل رو که به مثابه ضمناً اساسی ترین قانون اون هم هست، تحت عنوان تطبیق یا وحدت آغاز میکنیم. ابتدا حسب المعمول میپردازیم به تعاریف و بررسی های کلی. فرض کنیم که میخوایم به کوهنوردی بریم. خب چه کفشی رو انتخاب خواهیم کرد؟ طبیعی است که کفش کوه یا به هر حال کفشی که برای کوهنوردی مناسب باشه، برای اینکه بتونیم از صخره‌ها بهتر، راحت‌تر، مطمئن‌تر و با تعادل زیادتر بالا بریم. بنابراین احتیاج به کفشی داریم که انطباق بیشتری با محیط کوه داشته باشه، یعنی بتونی با این محیط برابری، همسنگی و هماهنگی بیشتری بکنی، یا به عبارت دیگه رابطه محکمتری بین ما و اون محیط برقرار بکنیم. رابطه ضعیف و متزلزلی حتی المقدور نباشه. حال این که وقتی که تو خیابون میخوایم قدم بزنیم،
یک کفش کوه مناسب نیست. اون انعطاف، اون کارایی و به اصطلاح مناسبت لازم رو نخواهد داشت. یعنی در این حالت، در محیط جدید توی خیابون، اون رابطه مستحکمی که مورد نظرمون هست با کفش کوه ایجاد نخواهد شد. حالا این مناسب بودن، متناسب بودن، نسبت‌ها و رابطه‌های متقابل هرچه موزون‌تر و متعادل‌تر باشند، یعنی منطبق‌تر هستند. یعنی وحدت و یگانگی بیشتری با محیطی که موضوع بحث هست دارد. خب، مثالمون رو عوض بکنیم. در زمینه هوانوردی و مصنوعاتی که تا به حال بشر ایجاد کرده، خلق کرده برای حمل و نقل و مسافرت هوایی. یک زمانی میدونیم که بالون بود، بعد هواپیماهای یک موتوره، به تدریج هواپیماها تکمیل شدند، 2 موتوره، 4 موتوره، بعد نوبت به هواپیماهای جت رسید، موتورهای قوی‌تر، پیشرفته‌تر، سقف پرواز بالاتر و خلاصه این هواپیماها برای وظیفه‌ای که به عهده‌شون بود، برای کارکردی که از اونها مورد نظر بود، دارای انطباق بیشتری هستند و این انطباق هم روزافزون. به عنوان مثال جت‌های غول‌پیکر فعلی که هم قدرت حمل بار و نفر بیشتری دارند، سریع السیرترند، طول باند کمتری احتیاج دارند، میتونن حتی المقدور عمودتر پرواز بکنند، دستگاه‌های ایمنی، رادار و اتوماسیون مجهزتری ازش برخوردار هستند. و باز هم تکنولوژی هواپیمایی دائما در تلاشه برای اینکه این قدرت انطباق رو، قدرت پرواز رو، ایمنی پرواز رو بالاتر ببره. به عبارت دیگه، پیوند مستحکمتر، استوارتر و مطمئنتری برقرار بکنه بین پدیده، شیء، هواپیما با محیطی که در اون در حال حرکت هست. کارایی، صحت، دقت عمل رو بالا ببره. خب، در این مثال هم میتونیم بگیم که اینجا به دنبال تطابق بیشتری هستیم، به دنبال تطبیق بیشتری هستیم و طبیعتاً درجه انطباق بایستی افزایش پیدا کنه. مثال ها رو برای تشریح مفهوم تطبیق بیان میکنیم. سده 15 و 16 میلادی رنسانس. با فرارسیدن دوران رنسانس، تاریخ انسان با پشت سر گذاشتن بیش از 1000 سال از دالان تاریک سده‌های میانه خارج شد. دالانی که در آن دانش، گسترش باورها، فرهنگ و پیشرفت را با لگام اندیشه سیاه اسکولاستیسم به بند کشیده بودند.
حال چشمان تاریخ با خارج شدن از آن دالان تاریک نور آفتاب پیشرفت و دانش را تجربه می کرد. یکی از هنرمندان و دانشمندان دوران رنسانس لئوناردو داوینچی بود. خلاقیت‌های او تازیانه‌ای بر مرکب دانش بشری بود. یکی از دستاوردهای داوینچی پی بردن به ساختار بدن انسان بود. او با کالبد شکافی اجساد، استخوان‌بندی، عضلات و بافت‌های بدن انسان را شناخت. این دستاورد شگفتی او و دیگر دانشمندان پس از او را برانگیخت. آنها دریافتند که ساختار بدن انسان چنان دقیق است که گویا تندیس تراشی زبردست هر عضو را درست برای انجام کاری مشخص تراشیده است. برای نمونه انسان با استفاده از دندانها غذا را آسیاب می کند. پدیده‌ای که برای بسیاری طبیعی و ساده به نظر می رسد. اما با کمی موشکافی در کارکرد دندانها با شگفتی در میابیم که چگونه آنها طوری ساخته شدند که با دقت بالا وظیفه آسیاب کردن غذا را انجام می دهند. برای نمونه وقتی دندانهای بالایی و پایینی بر روی هم فشار داده می شوند باز مقداری جای تکان خوردن و لرزش دارند، انعطافی که برای آسیاب غذا ضروری است. این حرکت دندانها به وسیله انبوهی از ماهیچه‌ها و اندام کوچکی امکان پذیر می گردد که در دهان و فک قرار دارند. بدین وسیله اندامهای مختلف به دندانها امکان می دهند تا با وظیفه‌ای که بر عهده آنهاست تطابق ضروری داشته باشند. ورزشکارانی که در رشته ژیمناستیک فعالیت می کنند به صورت منظم و پیاپی بر روی انعطاف عضلات بدن خود کار می کنند. نرمش‌های ویژه انعطافی و حرکت‌هایی که گستره حرکت بافت‌های عضلانی را بیشتر می کنند در برنامه ورزشی ژیمناست‌ها نوشته شده است. در حقیقت آنها اندام و عضلات خود را برای انجام حرکات ژیمناستیک منطبق می کنند و روابط جدیدی میان اندامهای خود با کارکردهای مورد نظر ورزش ژیمناستیک برقرار می سازند. خب با این مجموعه مثال ها فکر می کنم معنای لغوی تطبیق روشن شد. حالا با اتکا به مضمون این مثال ها میخوایم بگیم که در جریان تکامل روز به روز با افزایش مناسبات و ارتباطات بین پدیده نوتر با محیط سیستم های کاراتر منطبقتر و فعالتر عرضه میشند با روابطی هرچه مستحکمتر با محیط که سلطه بیشتر اونها رو بر محیط میسر میکنه. پدیده هایی که به دلیل تفصیل و گستردگی روابط و اجزایشون یا به دلیل همون پیچیدگی با محیط متحدتر، یگانه‌تر و در نتیجه مسلط‌ترند. بنابراین انطباق به معنای وحدتی هرچه گسترده‌تر و پیوندی هرچه محکمتر با محیط پیرامون هست که کارایی
صحت، دقت عمل و بقا و سلطه هرچه بیشتری رو برای پدیده نوتر تأمین میکنه. گویی که تکامل به کارخونه‌ای شبیه که هر روز محصولاتی که بیرون میده نوتر و کاراتر و به درد بخورتر هستند. پدیده هایی که در مقابل شرایط محیط تسلیم نمیشند، مقاومت میکنند. یک سنگ رو در نظر بگیریم، این اسیر شرایطه، از خودش آنچنان واکنشی که مورد بحث ما هست نشون نمیده در مقابل محیط. حال این که وقتی از تطبیق صحبت میکنیم معناش احراز یک نوع تسلط، نشون دادن واکنش برای مسلط شدن هرچی بیشتر بر محیط و تسخیر اون هست. کما اینکه میشه دید که انسان تا کجا محیط رو تسخیر کرده. در همین جایی که نشستیم میتونیم ببینیم که ما آهن رو از کجا آوردیم، این شیشه ها رو با چه ترتیباتی مواد خامش رو از کجا آوردیم، چه مراحلی گذروندیم و به هر حال محیط رو الان مناسب کردیم برای اینکه بشینیم و استفاده مورد نظرمون رو ازش بکنیم. تطبیق عام، تطبیق خاص. حالا اجازه بدید قبل از ادامه مطلب از دو نوع تطبیق، یک تطبیق به معنای عام و یک تطبیق به معنای خاص صحبت بکنیم. منظور ما در این بحث از تطبیق به معنای خاص خودش هست، کلمه‌ای که معادلش میشود آداپتاسیون. این درسته که در تمام مراحل تکاملی به یک معنا، به عبارتی شاید بشه گفت که هرچند خفیف، هرچند نامحسوس، تطبیق یک مسئله عامی هست، ولی ما فعلا به این کار نداریم. معنای اخصش رو در دنیای زنده ها، یعنی از حیات به بعد، مورد نظر ما هست. این که گفتم شاید به یک معنا بشه گفت که در همینجا صدق میکنه، به قول ففر میگه که بلورها هم در مقابل شرایط یک مقاومتی میکنن. کریستال ها به نسبت جمادات ما قبل خودشون به هر حال سعی میکنند که خودشون رو حفظ بکنند. بلورها در برابر تغییرات و دگرگونی‌ها به مقاومت می‌پردازند. ساختمان‌ها و شکل‌های محکم و شکننده و مواد سخت و ترد معدنی، آتش‌زنه‌ها و سنگ‌ها را پدید می‌آورند. اما آنها آینده‌ای ندارند، یا یک آینده محتوم و قابل پیشگویی دارند. رشد می‌کنند و تکثیر می‌یابند، اما از چارچوب طرح خود پای بیرون نمی‌گذارند. بنابراین ما از همکنون می توانیم بگوییم که بی نهایت سال بعد شکل آنها چگونه است. بلورهایی که از گدازه‌های آتشفشانی امروز تشکیل می شوند دارای طرح و شکل بلورهایی هستند که از گدازه‌های میلیون‌ها قرن پیش تشکیل شدند. اما تکامل و تطور با این روش سازگار نیست. آینده متعلق به پدیده‌های نرمتر و انعطاف پذیرتر است. متعلق به پدیده‌هایی است که غلبه می‌کنند و در برابر تغییرات و دگرگونی‌های محیط با تغییر دادن خویش مقاومت می‌ورزند. به معنای اخص از اون مقاومتی گفتیم در مقابل شرایط، منظور ما اینها نیست، چون خودش هم اضافه می‌کنه که آینده که مال بلورها نیست یا مال این سنخ اجسام نیست. آینده متعلق است به چیزهای انعطاف پذیر، متعلق است به چیزهایی که
تطبیق پیدا میکنند، غلبه میکنند، در مقابل دگرگونی ها و شرایط محیط زیاد سرخم نمیکنند، خودشون رو حفظ میکنند. به این ترتیب ما حالا با ورود به دنیای زنده، یعنی از اینجا آغاز میکنیم و معنای دقیق‌تر و جامع تطبیق رو به معنای اخصی که گفتم در موردش بحث خواهیم کرد. این جریان تطبیق و یا به عبارت دیگه تسخیر جهان رو از کجا شروع میکنیم ما؟ از حیات. تقریباً از 500 میلیون سال پیش توی برکه های راکت، آبگیرهای دور از تلاطم کنارهای دریا، جایی که کمتر تصور میشه چیزی حادث بشه، ولی در اون کناره بین لجنهای اون حواشی انقلابی در شرف تکوین هست، یک تحریر شگرف در پرتو خورشید. چیزی به وجود میاد متغیر، جدای از بلور، دوامش در سختی و صلابتش نیست، نرم، تلاشی پذیره، مثل کریستال ها زیبا نیست. به چی شبیه؟ شاید به کف، چیزی شبیه به کف، لزج، جنبشی درش به چشم میخوره، در آب متولد شده. تفاوتش با بقیه اجسام همجوار یا قطره های همجوار در اینی که با تغییرهایی که در محیط حادث میشه در مقابل اون تغییرها مقداری مقاومت میکنه، مثل اینکه چیزی جدا از اون چیزهای دیگه است، میلی هرچند خفیف، فوق‌العاده خفیف، به اینکه خودش رو حفظ کنه، که گویی از موجودیت خودش دفاع بکنه، درش هست. این آغاز حیات یا شبهی از آغاز حیات. از همینجا به بعد، یعنی بعد از تولد حیات، بعد از زاییده شدن زندگی، که ما با پدیده‌ای به نام قدرت تطبیق به معنای اخص زیستشناسیش مواجه خواهیم بود. این چیز ارتباطش رو مداوم با دنیای پیرامون خودش گسترش میده. قبلا گفتیم که یک قطعه شن ارتباطش با دنیای پیرامون ارتباطی فوق‌العاده ضعیف، ارتباط البته داره، باز هم توضیح خواهم داد، ولی دو جانبه نیست، بیشتر یک جانبه است. اما از این به بعد ما با اشیایی مواجهیم که ارتباطاتشون گسترده و عمیقه. قبل از حیات هم البته اشیا با محیط پیرامون ارتباط دارند، ولی به معنای بحث امروز ما نمیشه اسمش رو تطبیق و تطابق گذاشت. بگذارین از اوپارین چند سطر بخونم، روشن خواهد شد. البته این درست است که هر چیز ابتدایی جهان غیر عالی، جهان جمادات، مثل یک دانه ریگ به تمام دنیای پیرامونش مرتبط است. این دانه ریگ بر اثر نیروی جاذبه نه فقط به سوی ریگ‌های مجاورش، بلکه به طرف سیارات، خورشید، ستارگان دورتر و اجسام کیهانی
جذب می شود. اما این ارتباط عام است و خاص نیست و این موجب می شود که خصوصیت کمتری پیدا بکند، یعنی ویژگی بارزی ندارد. افتراق بسیار عالی‌تر، اون وجه ممیز و خصوصیت ویژه بسیار عالی‌تر که حالا بعد از این باش مواجه خواهیم شد و بدین جهت تکامل یافته‌تر، آن افتراقی است بین میکروب و آبگوشت غذایی پیرامونش. میکروب در داخل اون ملع و محیط پیرامون خودش خیلی تفاوت داره با یک دونه ریگ. پس بنابراین ما در همینجا میتونیم بگیم از زمانی که بین مجموعه‌ای از عناصری که با هم پیوند یافته بودند، این ذرات آب که حالا با هم فرض کنیم پیوند یافتن، این چیزی که اسمش رو حالا میذاریم مثلا آب، این چیزها که دور هم جمع شدند دیگه مثل رابطهشون با هم مثل سایر قطرات آب نیست. نوعی چسبندگی و لزجی دور به هم پیدا کردن که از زمانی که حالا که اینا با هم جمع شدن با محیط رابطه ای پیدا میکنن که تو قطرات دیگه نبود. به عبارت دیگه از محیط متمایز شدند. چطوری؟ یک قشا، پرده بسیار ظریف یا نازک، اینها که با هم جمع شدن دور خودشون کشیدن، مرزی ایجاد کردند بین خودشون و سایر قطرات. هستی در عبور از گردنها، جاده‌های پرپیچ و خم و فراز و نشیب‌ها، پیاپی قفل رازهای خود را در برابر انسان تشنه پاسخ پرسش‌ها گشود. یکی از این رازها پیدایی زندگی بود. انسان سده‌های طولانی در ذهن خود دره‌ای ژرف میان دنیای بیجان با دنیای زنده ترسیم می‌کرد. او می‌انگاشت که مواد بیجان و پدیده‌های زنده هر کدام متعلق به دنیایی جدا از یکدیگر هستند. اما سده 20 زمان گشوده شدن این قفل سربسته در برابر دنیای دانش بشر بود. زندگی می آفریند، با صرف انرژی تکامل می یابد و می میرد. اما ماده جان ندارد، حرکت ندارد و قادر به آفرینش نیست. با مقایسه دنیای زنده و دنیای جماد نمی شود انگاشت. تا پیش از این نمی دانستند مولکول ها از اتم تشکیل شدند و سلول ها از مولکول. بنابراین زندگی را به تصادفی شگفت‌انگیز نسبت می دادند و ناآگاهی خود را پنهان می کردند. یافته ها و تجربه های چند سال اخیر این نگره ارائه شده در سالهای 1950 را تایید می کنند. زندگی از روند تکامل مواد سر برآورده است. ابتدا مولکول های اولیه روی زمین را ساختند، بعد سلول ها را، گیاهان را و آنگاه حیوانات را. در حقیقت این راه 100 میلیون ساله خود مرحله‌ای از همان تاریخ تکامل است. پس از تولد زمین مولکول ها سازمان یافتند، بزرگ و بزرگتر شدند و به سلول انجامیدند. سلول ها نیز به صورت کالبد زنده درآمدند. در سالهای 1950 تیهارد دوشاردن، پژوهشگر پیشروی فرانسوی، یک بار دیگر نگره تکامل داروین را مطرح کرد و از پیش زندگی به مثابه مرحله‌ای میان جماد و زندگی در دوران اولیه زمین سخن گفت. حدود 4 میلیارد سال پیش زمین ما سیاره‌ای بود که جو آن حاوی گازهای متان، آمونیاک، هیدروژن، گاز کربونیک و بخار آب بود. تابش خورشید بر این ترکیب مولکولی پرتوهای فرابنفش می‌بارید. به مرور
پرتو فرابنفش باعث شد این مولکول ها شکسته سپس با هم ترکیب گردند. عناصری که از این آمیزش پدیدار شدند نخستین مولکول های عالی را خلق کردند. این فرایند در نقطه‌ای اسیدهای آمینه را پدید آورد. آنگاه مولکول های عالی به مدت 500 سال همراه با رگبار باران ناشی از تراکم بخار آب بر اقیانوس ها فرو ریختند و در آنجا محافظت شدند. مولکول های اسید آمینه طلایه‌داران پدیدار شدن DNA عامل وراثت گشتند. بدین ترتیب طی فرایندی از دنیای بیجان نخستین قطراتی پدیدار شدند که مشخصه موجودات زنده را دارا بودند. از این زمان به بعده که قانونمندی کیفی جدیدی ایجاد شده یا حکومت میکنه که قبلا نبود، که حالا ما میتونیم ازش تحت عنوان تطبیق صحبت بکنیم و از این به بعد مطالعهش بکنیم. آخه قبل از این هرچه بود تحت سیطره و حکومت قوانین فیزیک و شیمی بود. قوانین فیزیک و شیمی یکسان بر پدیده های تحت سلطه خودشون حکومت میکردن. در مقابلشون هم چندان مقاومتی نبود. قوانین فیزیک و شیمی بر سایر قطرات آب همچنان که بر ذرات شن و ماسه حکومت میکرد. صحبتی از تطبیق که حالا ما میخوایم توضیحش بدیم به معنای خاص در این نبود، بلکه از این به بعده که از مراحل آغاز حیات به این طرف قانونمندی کیفن جدیدی رو باهاش مواجه میشه. حیات در حال ورود هست، پس بنابراین با قوانین بیولوژی کار داره. خب داشتیم صحبت میکردیم از این که این مجموعه رابطش با محیط فرق داره با اونهای دیگه. خصوصیت این رابطه در چیه؟ در کنش و واکنش متقابل، در تأثیر متقابل. این مجموعه آنچنان فعل پذیر، آنچنان سربزیر، تحت حکومت و زیر سلطه که قبلی ها بودن نیست. از خودش هم فعالیتی داره، نوعی اکتیویته هرچند بسیار ضعیف و خفیف درش به چشم میخوره. باز هم اجازه بدین از اوپرین بخونم. میگه که در فصل اول کتاب ما توجه خود را به تأثیر متقابل ویژه و به روشنی قابل مشاهده ارگانیسم، همون چیز، همون حالا بدن یا چیز کوچیک و محیط آن معطوف ساختیم که میتواند به مثابه وحدت منطقی آنها توصیف شود و همچون رشته سرخی نیز در طول تمام دوران تکامل حیات بر روی زمین کشیده می شود. مثل رشته‌ای که همه دونه‌های تسبیح رو به هم وصل می‌کنه، رشته‌ای که تمام موجودات جاندار در طول تمام ادوار تکامل حیات درش مشترک هستند. این ویژگیست که اینها با محیط تبادل بده و بستون و کنش و واکنش دارن، تأثیر متقابل دارن. باز به قول خودش استحکام این وحدت و برقرار شدن حلقه های ارتباط جدید بین ارگانیسم و مناطق هرچه دورتر جهان خارج و به موازات این امر ایجاد وضعیتی که ارگانیسم به واسطه آن میتوانست در حدود گسترش یابنده تغییرات شرایط محیط باقی بماند. توضیح میدم. یعنی پدیده های حیاتی و موجودات جاندار که باز بعد از این مطالعهشون خواهیم کرد در مقابل محیط شرایط پیرامونشون
قدرت تطابق نشون میدن. اینطوری نیست که مثل دانه ریگ همطوری راحت بگیرن بشینن، بلکه سعی میکنن در مقابل شرایط بلند شن و چیزهای مطلوب برای خودشون فراهم بکنن. این مطلوب ها چه هستند روش صحبت خواهیم کرد. پس بنابراین گرایش اساسی حیات از ابتدا تا انتها، خصوصیت اصلیش یعنی بارزترین ویژگی حیات، تعریفش در یک کلام تطبیق است. انگلز گفته بود که یک کلام هست که در مورد همه ارگانیسم ها بایستی به کار برده شود و آن تطبیق آداپتاسیون یا سازش است. این کلمه سازش رو بعد توضیح میدم که با کلمه معمول سازشکاری اشتباه میشه. خب از این به بعد اونهایی که تطابق بیشتری دارند، اصلح‌تر و شایسته‌تر هستند، بیشتر میتونن از خودشون دفاع کنن و خودشون نگه دارن، با شرایط منطبق بشن، اونها حفظ میشن، باقی میمونن و بقیه از دور محو میشن. کارآمدترین، لایقترین و صالحترین ها برای آینده باقی میمونند. اینجا چون کلماتی که به کار میبریم هر کدوم معنی خاص خودشو دارن، باستی توضیح بدم. وقتی میگیم اونهایی که خودشون با شرایط تطبیق میدن، منظورم به رنگ روز در آمدن یا فرصت طلبی یا اینها نیست. بعد تفاوت‌های دقیق اینها رو توضیح خواهیم داد. منظورم اینه که میتونه دیرین خودش رو از آب بیرون بکشه، میتونه بر شرایط خلاصه مسلط بشه، نگذاره داغونش کنه. حالا با این مقدمات اجازه بدین مسئله تطبیق رو حالا از حیات به بعد در ادوار مختلف تکامل، یعنی در دنیای زنده، تعقیب کنیم.